الو سلام. سلام مخلصم، چطوری؟ چه قربونتم، چطوری؟ خوبی؟ ممنون. چه خبر؟ هیچ، دارم صبحونه میخورم. زود باشه. بیرونی؟ من آره، من یه جورایی یه کارایی میکنم ببینم میشه یا نه. بیرون پس سر کاری؟ تقریبا. آقا چطور؟ جونم. ببین، یه مشکلی گیر کردم. آهان، تو اون کار چی شد دنبالش بودی؟ ولی دنبال همونم دیگه. الان هم آها. ببینم که چه خبره رو بتونم یه جور نفر یه کارایی بکنم دیگه. بیشتر دنبالشم تا خود کار رو انجام بدم. هنوز شروع نشده؟ والا همجور کلکشیه دیگه، یه کارایی میکنیم میشه نمیشه. بعدم یعنی وارد پرودکشن نشدیم، ما اینجوری داریم کار میکنیم. تسته. ببین من یه نمیشه پشت تلفن گفت. میتونی بیای خونه ما؟ چه خبریه؟ نه نگران نشو. یه سری به من بزن ببینیم. منم یه فکرایی دارم، حالا میام پشت تلفن. تو بیا ببینیم چی کار میشه کرد دیگه. باشه، حالا من جایم ولی سعی میکنم سریع خودم برسونم دیگه. خب پس تا نیم ساعت دیگه میرسی دیگه؟ آره دیگه امیدوارم، ترافیک هم هست دیگه، ببینم چی باش. میشه. پس منتظرم. باشه ببین قربانت. فقط به کسی نگو میای اینجا، باشه؟ این مسئله شده؟ نه نگران نباش، حالا بیا. قربونتم. باشه قربان. خداحافظ. خدا. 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 الو جعفر. الو. الو گوشی رو بردار. الو. ببین خواستم بگم با الان با هم دیگه داریم میرم خونه مامانه. ایدی مامان تو میدم و بعد اگه مامانت هم خواست همراه ما میاد و میره خونه ملیحه اینا یه سر. بعد ایدی ملیحه هم بهش بدیم و الو. خب گوشی. آره بابا، به این دوربین من گذاشتم رو صندلی، فقط بکنم زیاد شارژ نداره، بعد روشن مونده. شارژ هم همون باتریش تمام میشه. خدا. الو. و خواستم بگم اگه گیر کردی نگران نباش، قبلش سعی میکنم دوباره به زنگ بزنم. راستی غذای ایگی رو بدید و یادت نمیره، همین الان بلند شو غذای ایگی رو درست گذاشتم تراس. بشورش، تو رو خدا بشورش. اون اگه مریض بشه سلماز ما رو کشته، بهت گفته باشم. گلان هم اگه لطف کنی میتونی آب بدی. بده در ضمن اگه
این بخور آشتی کنیم. اینا بوده دستان چی؟ اوکی. بولی. پنی این بالا اینا نه الو سلام خانم غیرت. سلام قربان، حالت بخیر؟ پناهی هستم قربان شما. مرسی. شما خوبین؟ جانم قربانت. خانم غیرت خبری نشد؟ نه خیر 54 هنوز تصمیم نگرفته. یعنی الان شرایط چیه؟ تکلیف چیه؟ یعنی تا عید مشخص میشه یا نمیشه؟ والا بستگی داره. ببینید یه وقت میبینیم که یه فشاری بهشون وارد میشه فوری تصمیم میگیرن، ولی احکامی که من اخیراً دیدم هیچ کدوم رو زود صادر نکردن. ببینید شما فکر میکنید که این قاضی جدید رأی رو دوباره تایید میکنه یا نمیکنه؟ چون خیلی از من میپرسن. من تصورم این است که اون مجازات تکمیلیش رو، یعنی چی تدمی؟ یعنی اون تکمیلی اون 30 سالی که گفته بودن 20 سال اون 20 سال رو فکر میکنم که منتفی بدونه. بله. و خود زندان رو هم شاید یه مقداریش کم کنه. حدس من اینه. یعنی شاید کم کنه، یعنی بالاخره زندان رو حتما میره. بالاخره زندان داره. بالاخره نمیاد کاملا حکم براعت بده، مگر اینکه یک فشار قوی، یک دستور قوی، یک تصمیم قبلی یه اینجوری باشه. چون من سابقه نداشتی که ببینم بیاد و براعت بده. یعنی چی این فشار؟ همون فشار مثلا مثل باستابا و این جریانا و طور چیزایی که بوده و خواست غیر از خواست جامعه جهانی، خواست داخلی. خود خواست داخلی خیلی مهمه. رخشانم با من صحبت کرد. بله. و بهش گفتم و اینا دیگه نمیدونم حالا چه اقدامی، چه توصیه‌ای، چه توجهی، جلب نظر، میدونید اینا مهمه. آخه تو داخل سینماگرا خب به دلیل شرایطی که دارن همه چیز دولتی هستش واقعا نمیتونن کاری کنن. یعنی اگر کوچکترین کاری کنن جلوی کار اونا هم گرفته میشه. واقعا توقعی هم من ندارم که عکس العملی از طرف کاملا میفهمم. من اخیراً یک حکم رو که 4 ماه بود که پروندهش در شده 54 بود، زندان 2 سالش رو تبدیل کرد به 1 سال. توجه می‌فرمایید؟ بله فهمیدم. ولی تغییری بود که کرد، ولی اینکه بیاد حکم براعت بده نداده. تا حالا من موردی نداشتم. یا تایید کرده یا یه ذره کم کرده. پس نظر من میرسه اون 20 سال رو قطعاً از بین میبره و شاید روی مجازات 6 سال هم یک تخفیفی بده. پس من ساکمو آماده کنم بذارم دم در دیگه اینطور که شما میگین. حالا انشالله که نباشه. چی بگم؟ من واقعا به سهم خودم بگم شرمندم، نمیدونم حقیقتا. برای که ما نمیدونیم چی خواهد شد. برای که تصمیمات اصلا تصمیمات قانونی نیستن متاسفانه. چون اگر تصمیمات قانونی بود استدلال‌های قانونی ما پذیرفته میشد. مطلقا تصمیمات، من اینو با صراحت اعلام میکنم، تصمیمات 100% سیاسی رو اصلا قانونی نیست، اصلا قضایی نیست، 100% سیاسیه. بستگی به شرایط جو زمان و امکانات و فشارها و همه مسائل داره. خیلی ممنون خانم غیرت. ببخشید من واقعا شرمندم که اینقدر مزاحمتون میشم. استدا میکنم نترسیدید. قربان شما. خداحافظ. من فکر می‌کنم این گچه رو برداریم بندازیم دور. یادت میاد فیلم آینه رو؟ تو فیلم آینه فیلم دوم من بود، داستان در مورد دختری بود که مادرش دنبالش نیومده بود که مدرسه ببره خونه و این سعی میکنه که خودش بره و پیدا کنه مسیر خونهشون و سوار اتوبوسی میشه و هر چقدر که جلو میره
میفهمه که راه رو اشتباهی رفته و نهایتاً به خود شخصیت فیلم آینه بر میخوره و یه دفعه گچ رو از دستش در بیاره میندازه کنار و میگه که من میخوام خودم باشم و خونه خودمون رو بلدم و این کاری که شما دارید میگید من بلد نیستم اشتباهه. بینا چرا به دوربین نگاه میکنی؟ من دیگه نمیخوام بازی کنم. کات کن. چی شده مینا؟ وایسا من میخوام برم پایین. چرا دخترم؟ چی شده؟ من دیگه نمیخوام بازی کنم. اکی ناراحتی؟ ها؟ درو باز کن من میخوام برم پایین. آقا چیکار کنیم ما؟ آقا یه جا نگه داریم. خب؟ باز کن. مینا جان چی شده؟ مینا خانم. مینا؟ نمیخوای حرف بزنی؟ نه نمیخوام. باز کن آقا. باز کن بزن. این رو باز کن. آقا خوبه. نمیدونم چی میشه فقط ببین دوربین بیا جلو. دوربین بیا جلو. دوربین بیا جلو. بیا جلو. میخوای بگیری؟ آره. میخوای مردم رو کنترل کنن؟ نه اصلا کاری با هیچ کس نداشته باشه. یه خورده جلوتر بیا. نه الان تو برد میکروفون بیسیم هستی آقا نجفی؟ صداشون داریم شما؟ آره. خب آقا بریم. آره میگیریم ببین. صدا اومده؟ بله. صدا بره. ضبط میشه. ببین اینو میگفتم الانم من فکر میکنم که همین شرایطه واقعا. این شرایط البته واسه من هستش، همون اتفاقی که واسه مینا افتاد، یعنی منم به نوعی باید این گچ رو بندازم بیرون. صبح وقتی به تلفن کردم نشستم، یه فیلمایی بود که یه چند تا پلان بود که گرفته بودم قبلا، بعد اونا رو دیدم که یه نوع داره تظاهر داره در میاد، یه نوع داره دروغ در میاد و به نوعی خود من نیستم. و یادم افتاد که تو هم میخواستی یه فیلم در مورد چی بود مثل سینما مسئله پشت صحنه فیلم نساختن فیلمسازای ایرانی رو. حالا من عنوانش رو نمیدونستم، به خاطر همین گفتم بیایی ببین توی این خونه فکر کردم که بتونیم یه کاری رو انجام بدیم. حالا میگم بهت واسه من اینو بردارم بیارم. راستی ببین من یکی از مشکلاتم داشتم مسئله فنی بودش. اینجا الان ما مشکل به احتیاج به نور اضافه چیزی داریم یا نه؟ یعنی تو این فضا میتونیم بگیریم؟ مشکلمون یه خورده نور خیلی اضافه است، بیشتر ضد نور داریم. نه نور کافیه ولی یه خورده میگم پنجره خیلی گنده است. نور اضافه که من نباید دارم. نه. خب بیا آشپزخونه. من میخوای چیکار کنی؟ یه چایمون رو بخوریم بریم ببینیم چیکار می‌کنیم، یه خورده حرف بزنیم ببینیم چیکار می‌تونیم کنیم دیگه. ببین اینو فیلمنامه رو به خاطر این آوردم. جام عوض کنم. نمیدونم این فیلمنامه رو یادت میاد یا نه؟ این آخرین فیلمنامه‌ای بود که می‌خواستم کار کنم، دادم برای تصویب که متاسفانه تصویب نکردن. حتی یکی دو نفر اومدن گفتن اگه یه جاهایشو بتونیم یه کاری کنیم ملایم‌تر بشه شاید بشه، ولی باز هم راه به جایی نبرد و تصویب نکردند و اجازه کار بهم ندادند. الان فکر کردم که شاید بهتر باشه که این فیلمنامه رو بخونم و حالا که نمیشه فیلم ساختش و اجازه این کار رو ندارم، شاید خوندن فیلم و توضیح دادن در موردش به نوعی بتونم یه همون تصویر رو برای تماشاگر ایجاد کنم و تماشاگر با خوندنم ببینه اون فیلمی که میخواستم چگونه هستش و چی میشه. فیلم در مورد یه دختری هستش که تو رشته هنر قبول شده ولی متاسفانه چون از یه خانواده سنتی هستش پدر مادرش رضایت نمیدن که این تو اون رشته درس بخونه و به خصوص وقتی که تو کنکور قبول میشه و اسمش توی جرای چاپ میشه و پدر میبینه محدودیت هایی رو شروع میکنه براش ایجاد کردن. با چایی تو رو گرم کنم؟
بعد پدر مادر میرن مسافرت و دختر رو توی خونه تنها میذارن. دختر دیگه از این بعد داره تلاش میکنه که به نوعی از اون خونه بیاد بیرون، چرا که در رو روش بستن و هیچ راهی برای رفتن بیرون از این خونه وجود نداره و اگر هم نتونه خودش رو به تهران برسونه و اسنویسی کنه تقریبا محروم میشه از دانشگاه رفتن. چون توی فضای محدودی بود، چون توی خونه بودش، خیلی دلم میخواستش این کار رو انجام بدم که متاسفانه نشدش. حالا بیشتر به خاطر این گفتم چون واقعا اگه من خودم میخواستم یه دوربین این ور اون ور بذارم خود دست و پامو میگرفتش و نمیشد اون رو اجرا کرد. اما الان با این شکلی که تو آوردی و از روی سپایه در آوردی و اینطوری شاید با تعقیب من و بیان و راحت تر من میتونم این قصه رو بگم و توضیح بدم در موردش. خب یعنی الان میخوای فیلمنامه آخرین فیلمنامه‌ای که نساختی رو تعریف کنی؟ آره برای اینجا نه، یعنی اگه بشینم اینجا بخونم حوصله هم من هم تو هم تماشاگر سر میره، ولی اگه بریم تو اون قسمت اونجا میتونیم شرایطی شاید ایجاد کنیم که راحت تر بتونیم این رو توضیح بدیم و بیان کنیم. خب خوبه، به نظر من بلند شه بریم اون طرف. خب کات کن. آقا کات کنه؟ کات کن دیگه. شما کارگردانی نکن، شما اون فیلمنامه رو بخون. من کارگردان نیستم که. حالا اگه واقعا قراره که بریم که تعریف کنی که دیگه واگذار کن و برو قصه رو تعریف کن، منم دنبال میکنم. امیدوارم بتونم. راستی بازیگری و خوندن فیلمنامه که جزو جرمای من حساب نمیشه. امیدواریم. نه نیستش. نه، چون فقط اونجا گفتن 20 سال ممنوعیت از ساختن هر نوع فیلم، 20 سال ممنوعیت از فیلمنامه نوشتن، 20 سال سفر، 20 سال هم مصاحبه. نگفتم بازیگری و خوندن فیلمنامه که جرم نیست. من فکر میکنم همینجا کافی باشه برای اون قصه که میخوایم بگیم. فقط یه چیزی هستش، این لوکیشن خب معلومه که به اون لوکیشن خونه اون شخصیت اصلی ما دختره مریم نمیخوره، چون اونا از یه طبقه متوسطی هستن، ولی ما فقط میتونیم اینجا یک فضا سازی کنیم و تماشاگر تقریبا به دست بیاره که اتاق این کجاست. یه لحظه من به نظر من تصور کنیم که این فرشه خونه اون دختره است، کل خونه اون دختره رو تو همین محیط فرض میکنیم و شروع میکنیم از اینجا. این 4 دیواری که میکشم خونه اتاق دختره باشه. این 4 دیواریه. بعد دختره این مثلا تختشه، اینجا خوابیده، اینجا یه پنجره از این پنجره هست، حدود 6 دقیقه و نیم روش هستیم. بعد یه فقط کوچه دیده میشه. بعد اینجا هم اگه اینجا هم در ورودی باشه خب باید در ورودی اتاق دختره است. اینجا هم در ورودی خونه است و از اونجا اینجا میان تو. اینجا یه حال چند تا پله اینطوری میخوره که باید بیاد تو اتاق دختره. اینا رو هم پله فرض کنیم. این اون کوچه هست.
این خونه همسایه بغل دستی این کوچه پسر همیشه اینجا وامیسته. بعد یه سری ماجرا بعدم میگم تو این چیز داریم، تو این خونه داریم. و این لوکیشنیه که من رفته بودم تو اصفهان پیدا کرده بودم. وقتی میاییم تو، البته اونجا رو باید یه خورده تغییر میدادیم. این پنجره چیز نبود که من داشتم. این خونه دختر است که الان آتشخال زیاده توش، باید برمی داشتیم. این همون از اینجا که میریم این همون پله هاییه که گفتم که چند تا پله میخوره میاد بالا. این اون حالشونه که حالا اونور فرش ما تصور کردیم. اینم در ورودی هستش که باید بسته باشه، الان بازه. 5 تا فیلم که ساخته بودم تو کوچه و خیابون بوده و هیچ وقت داخل خونه نیومدم به دلیل مسائل و مشکلاتی که در مورد حجاب هستش. ولی یه فیلمنامه دادم به اسم بازگشت به ارشاد که متاسفانه مجوز نداد. 2-3 سال پیگیرش بودم. این در مورد جنگ بود، آخرین روز جنگ بودش، بر اساس یه داستان کوتاه. اگه نویسنده‌ای که خودش همش تو منطقه جنگی بوده اون سالها. به هر حال در مورد آخرین روز جنگ ایران قتلنامه رو بالاخره قبول کرده و سربازا دارن برمیگردن به شهر و دیار خودشون و حالا وسیله نیست چون هجوم زیاد سربازا هستش و تعدادی سرباز در نهایت تصمیم میگیرن که روی ریلای قطار بخوابن و قطار رو مجبور کنن که بایسته و اینا سوار بشن و وقتی که سوار بشن تازه از این به بعد ما مسائل و معضلات جنگ رو میبینیم. فیلمنامه خب وقتی اینو تصویر نکردم من فکر کردم که چیکار کنم. شروع کردم تمام چیزایی که دیگه طراحی میکردم همش توی لوکیشن‌های واحدی بود. حالا اومدم داخل خونه، مثلا فیلمنامه بعدی به اسم دریا بودش، همش توی شمال توی ویلا بودش و با چند تا 3-4 تا پرسوناژ بیشتر نبودش که بتونم اگر به مجوز ندادن داخل خونه بتونم کار کنم که متاسفانه اونم نشدش. که فیلم بعدی هم که داشتیم با آقای رسولوف کار میکردیم تو همین خونه بودش، بازم لوکیشن واحد که حدود 30% فیلمو گرفته بودیم که یه دفعه ریختن خونه، تمام راشار و اینا رو بردن و اون مسائل به وجود اومد. حالا از اینها بگذریم. فریم ما این هستش. بعد ما کوچه رو میبینیم، پسره که تو اون ته ایستاده، پیرزنی از سر کوچه وارد میشه میاد تا این اواسط. بعد که پسره میاد کمکش، چون باری که دستش هستش بار سنگینی هستش، میاد تو این میاد کمکش میکنه و میان از زیر کادر ما رد میشن و ما همینطوری کوچه رو داریم. صدای زنگ در میاد، بعد از چند لحظه میبینیم پسره برمیگرده. پیرزن وارد میشه، از این پله ها میاد بالا و وارد این درم باز میکنه و وارد اتاق میشه و میبینه دختره خوابه. اینا رو همه رو ما از روی صدا باید تشخیص بدیم. سلام خان جون، سیم کارت رو گرفتی؟ البته با این چیزی که من میگم نه، معلومه از خواب تازه بلند شده و یه خورده کسله و اینطور چیزا. بابات گفته نگیرم. مگه گفتی بهش؟ پس چی؟ نمیگفتم؟ خان جون، صدای خان جون میاد، بلند شو. بعد زنده شروع میکنه به چیز کردن که از ضعف خودش گفتن که این توان اینکه هر روز بیاد سراغ اینا رو نداره و معلومه که این دختره تنها تو این خونه است و هیچ کسی به این جز این پیرزن بهش سر نمیزنه. اینم در واقع مادر پدر دختره هستش. بالاخره آخرین سفارشاش رو بهش میکنه، یه در مورد اون پسره حرف میزنه که چقدر پسر خوبی و فلانه و میگه که فکر کنم که خواستگار دختر همسایه باشه. بعد دوباره آخرین سفارشاش رو میکنه و میگه من 1 هفته نمیتونم بیام و این مسائل و دوباره صدای پاش میاد که دوباره از اون مسیر داره میره و صدای در بیرون میاد و نهایتاً دوباره میبینیم که از همین قابی که داشتیم
پیرزنه وارد میشه. تا این لحظه که صدای در میاد میبینیم پسره از ته کوچه میره کنار، بعد پیرزنه وارد میشه و تا انتهای کوچه میره و میپیچه به سمت راستش و حالا بعد از یه لحظه پسره دوباره میاد سر جای اولش دم اون سقاخونه وا میسه و زل میزنه به این پنجره. این پلان اولمون بود. پلان دوممون که ما پشت این در دستشویی واسطادیم، پشت دوربین اینجاست واسطادیم، صدای معلومه تلق تلق دستشویی و اینطور چیزا داره میاد که در باز میشه و اولین بار ما چهره دختر رو میبینیم که موهاشو زده. میرود کنار تخت میشینه است، دستی به سر و صورت خود میکشد. تخته هم که گفتیم اینجاست دیگه. بعد چیز میکنه، یه خورده دراز میکشه، دستش، بعد صدای زنگ تلفن میاد. صدای زنگ تلفن میاد، میره سراغ تلفنه که اینجاست. فرض کن این تلفنه روی چیز گذاشته شده، این تلفنه اینجاست و تلفنه هر کار میکنه برمیداره، میبینه کسی جواب نمیده. گوشی رو زمین میکوبد، خود را روی تخت میاندازد، در حالی که صورتش به دوشک چسبیده میگرید. بعد از چندی برمیگردد، مدت خیره به سقف نگاه میکند. یک طناب محکمی از این آویزونه، دوربین پم میکنه میاد پایین، تیلت میکنه میاد پایین. یه دونه صندلی اینجاست و دختره نشسته روی صندلی و داره نگاه میکنه، انگار داره تصمیم میگیره که آخرین کاری که باید بکنه رو بکنه. تو پلان قبلی وقتی تلفن جواب نمیداد، تلفن رو محکم کوبیده بود زمین، پخش شده بود رو زمین خورده هاش. حالا برمیگرده و به تلفن نگاه میکنه. پلان بعدی کات، گوشی تلفنی که محکم کوبیده زمین تیکه اینجا افتاده. بعد این میاد، هم این در نهایت هم پیووی اونه، هم خود پلانه که شروع میکنه این پلانا، این تیکه ها رو با هم دیگه سرهم کردن که یک دفعه صدای تلفن میاد. بی اختیار تلفن رو برمی‌داره طرف گوشش. الو، میبینه بازم صدای تلفن داره میاد، میره سراغ تلفن که اینجا هستش و دکمه چیه چون نمیخونه؟ الان میخونم. صدای بوق پایان مکالمه می آید. مریم لحظه‌ای فکر می کند، با آنکه ناراحت است قرار بود که آدم تعریف کنه که فیلم نمیساخت. سلام آقا. سلام. بفرمایید. مرسی. چقدر شد؟ قابل نره آقا.
بیرون چه خبر بود؟ هیچی بابا، شروع کردن یواش یواش داره شلوغ میشه. با چی میپرسی؟ هیچی. بفرمایید. درسته؟ بله بفرمایید. باش مال خودت. خیلی ممنون. خودت. غذا هم ماله. دارم دنبال اون سکانسی که رفته بود جواهر فروشیه و جواهر فروش تحقیرش کرده بود حسینو میگردم. اون یه بازی کرد که واقعا نه در کنترل من بودش. یه لحظه. نه اینجا نه. حسین والا اونا ما نداریم. میتونین شما اونا رو از گلبندک بازار که تشریف میبرین اونجا از بازار طلا فروشا بخرینه. من اگر یه روزی انشالله دخترم هم بخواد ازدواج بکنه من به اون پیشنهاد میکنم که چیزی بخره، یعنی جواهر نخره، طلا بخره که بتونه بعداً با فروشش حداقل همون پولو به دست بیاره. خداحافظ شما. منم از دیگه خوشحال شدیم. انشالله مبارکتون باشه عروسی. چی شده حسین آقا؟ حسین آقا چی شده؟ حسین آقا به خدا علی به من گفت اینطوری بیام. من نمیخواستم اینجوری بیام که علی به من گفتش که من باید با این لباسا بیام. ولش کن حسین آقا، نفهمید با کی طرفه. خواهی سیگارت روشن کنم؟ نه سردم. زن کاپشنتون میارم. حسین آقا من کاری کردم از دست من ناراحتی؟ نه بریم. حسین خبر کلاتو بذار. بیا. خب برسونمت؟ نه تو برو. آبجه میرسونی؟ برو. خداحافظ. خداحافظ. حسین آقا ببین مثلا اینجا واقعا ببین وقتی آدم میخواد تعریف کنه باید یه سری جزئیات رو بیاره. وقتی بازیگر غیر حرفه‌ای مثل حسین داری این جزئیات قبلا اصلا قابل پیش بینی نیست. تو یه چیزایی می‌نویسی یه کارایی رو می‌کنی، اما وقتی میری تو لوکیشن، وقتی این آدم میاد میخوای کاری رو انجام بدی، حالا این به تو این داره کارگردانی میکنه که چگونه بگیر، این داره توضیح میده که چگونه تو میتونی اینو توضیح بدی. یعنی اول باید فیلم ساخته بشه که آدم بتونه بعداً توضیحش بده. من چطوری میتونم توضیح بدم اینو که حسین، یعنی قبل از اینکه این فیلمو بسازم حسین باید میومد تکیه میداد، چششو اون کارو میکرد که من هیچ وقت ندیده بودم. یعنی وقتی که بهش گفتم بازی کن خودش این کارو کردش. نمیدونم، من شاید من دارم یه خورده وقت تلف میکنم، به خورده دارم احساس میکنم که حتی این کاری هم که میکنیم نمیدونم اینم دروغه، مثل سکانس اول فیلم اینجاش هم دروغه، بقیه‌اش هم مسلما هر جور پیش بره دروغ در میاد. یا مثلا این دایره رو بذار، من یه لحظه این دایره رو بذار بیارم. کجا بود؟ تو بالاخره الان نمیتونی فیلم بسازی. من نمیتونم فیلم بسازم چیه؟ بشینم خودم بگم که تو بیا من فیلم بگیر، بعدم این فکر می‌کنی این فیلم میشه؟ تو الان همینو گفتی دیگه. چی گفتم من؟ تو من گفتی بیا 2 تا 3 تا پلان گرفتم اونا در نیومده، نمایشی شده. ببین جعفر تو الان منتظر حکمی هستی که سوای 6 سال زندان به خاطر اینکه یک فیلمی ساختی که اون این حکم برات ایجاد کرده، 20 سال ممنوعیت از هر گونه فعالیت دیگه. خب
اینم داره یه فعالیت سینمایی برجات، این کاری که الان تو داری میکنی و بعد من میکنم. چی؟ این فیلمی که داره ساخته میشه. این فیلمه اسمش؟ من نمیدونم، تو باید بگی. خب بیا ببین، بیا این سکانس رو ببینیم. اونجا اگه بازیگر کارگردانی میکرد، ببین تو اینجا، برو این تصویر رو بگیر، برو تصویر بگیر. خب ببین اینجا لوکیشن داره کارگردانی میکنه، یعنی این بازیگر اصلا لازم نبود استرابو داشته باشه. این خطوطی که اینجا بودن، خطوطی که توی این لوکیشن بودن، این خطوط خودش به این حالت روحی این اضافه میکنه، این خود به خود در میاد. پس توی اون لوکیشنی که حالا من 4 تا خط کشیدم، چی رو میتونم واقعا بگم؟ چطور میتونم حس و حال و اینو بگم؟ نمیشه دیگه. نمیدونم، حالا بریم شاید حالم دوباره خوب بشه، دوباره بتونیم ببینیم چیزی در میاد. چی میخوای؟ هر جایی که میرم بسته است. بالا میگه چیزه نه اصلا هیچی از اینجا ننوشته، تمام سایده هم بسته باشم، هیچی ندارم. ایگی ناخونات تیزه. ایگی باریکلا، برو بالا، برو بالا، ناخونات تیزه، اذیت میشم. برو بالا. میگه خوشحالیم کاری کردیم که خانه سینما دغدغه انقلاب پیدا کند. معاون موسوی با اشاره به این که خوشحالیم که برای اولین بار دغدغه اجرای سیاست‌ها با اهداف و آرمان‌های انقلاب مد نظر مدیران کنونی خانه سینما قرار گرفته. میگه ما جشنواره برلین رو چیز کردیم، برلین رو مدیریت کردیم.
الو سلام رخشان جان. سلام، چطوری؟ قربونتم، حالت خوبه؟ قربونت، تو چطوری؟ من بد نیستم، هستم دیگه. چطور میخوای باشم؟ جدیدی نداری؟ نه اتفاقا داشتم با غیرت صحبت میکردم. گفت انگار با شما هم صحبت کرده. بعدم آره من باش صحبت کردم. چی میگفتش؟ میخواستم شماره شعبه با اینا رو مطمئن بشم که نامه اولیه‌ای که ما نوشتیم و برای دادگاه تجدید نظر میکردم همون حداقل اسامی بزرگی که تو اون نامه 12 نفره داشتیم باز اونو دوباره بفرستم. شما خبر تازه ندارین؟ نه من با غیرت که صحبت میکردم میگفتش که خیلی طوری حرف میزد که زیاد امیدوار نبود و میگفت شاید این باستابا و این جریانا بتونه یه کاری انجام بده. هم صداهایی که میشه بالاخره از به خصوص در داخل. منم بهش گفتم واقعا من نمیخوام کسی رو تو داخل دردسر بندازم و مشکلاتی که وجود داره هممون میدونیم دیگه. ولی اونم بازم به اینا فقط مثلا همون داستان ترسیده شدن همه است. یعنی یه جوری نمیدونم دیگه، خودت شرایطو میدونی دیگه، برای هر چیزی انقدرم هی هر روز در معرض یک داستان جدید، یک مشکل جدید و یه چیز جدید دیگه به یک لختی همه رسیدن. نمیدونم واقعا. اتفاقا دیشب فکر میکردم باش صحبت کنم بگم که الان که به دادگاه تجدید نظر رفته دوباره همون درخواسته رو حالا تو شکل نمیدونم عمومیش، تو شکل باز به خود قوه قضاییه اینجوری دنبال بکنه. باشه قربونتم. خدا حافظ. خدا حافظ. خب آقا دوباره کاتر رو دادیم دیگه. چی کار کنیم؟ نمیدونم واقعا چی کار میشه. بری یه تیکه دیگه میخوام تعریف کنم. میدونم فیلم نمیشه، کار نمیشه، ولی بعدم نمیاد بریم یه سکانس دیگه رو تعریف کنیم ببینیم چی در میاد. سکانسی که این دختره ببین راستی دختره رو نشون ندادم اصلا. آهان اینه. ببین این دوتا دخترها چون لهجه اصفهانی داشته بودن، چند تا خیلی 30-40 تا دختر دیده بودم، اما این دوتا تقریبا به اون چیزی که میخواستم نزدیک بود، به خصوص اگه موهاشون رو میزدم. و این دختره و این چشایی که تو رفته بود معلوم بود یک عمری واقعا مشکلات داشته و این فشاره روش بوده. اینو احساس میکردم بهش میخوره و لهجهش هم بسیار خوب بود، لهجه اصفهانی خیلی خوبی داشتش. حالا این دختره هم اینو بگم که تو کل کار، تو کل فیلم کم کم رابطش با اون پسری که توی ته کوچه هستش رابطش خیلی قوی میشه و بعد یواش یواش احساس میکنه که تو این 4-5 روزه داره عاشق پسره میشه که این عشق طوریه که اون انگیزه ها هم داره یواش یواش، انگیزه تهران رفتن هم داره یواش یواش از بین میره توش و رابطه ایجاد میشه و البته ته کار یواش یواش ما میفهمیم که همونطور که تو کار، چون این کار بر اساس یک صفحه‌ای هستش، خاطرات دوشیزه مال چخوف هستش، بر اساس اون ما کار کردیم با کامبیز. بعد میفهمیم که اون پسره نه، واسه این نبوده که عاشق این دختره بوده و به خاطر این همیشه میومد اونجا، بلکه قصد و سوی نیت مسئله چیز دیگه ای داشته و در واقع یک مأمور بوده. به هر حال یه سکانسی که واقعا دوست دارم این هستش که خواهره میاد دم من چرا اینجا میرم، عادت کردم اون دفعه تلفنامو گذاشتم اونجا پشت خط. خواهره اومده دم در، بعد معلومه که از شوهرش قهر کرده اومده و حالا اینجا هم هیچ پناهی نداره، چرا که در بستش، کلید رو فقط مادر بزرگه داره. دختره از
پنجره میخواد باهاش رابطه برقرار کنه نمیتونه، بس میاد از این پله ها میره پایین، میره اینجا پشت در. قبلا هم اومده هر کار کرده نتونسته در رو باز کنه و میشینه پشت به در اینطوری و میخواد با خواهرش حرف بزنه. ما هیچ وقت اون خواهره رو نمیبینیم و کادر ما اینطوری بسته است فقط روی این و حرفهای خواهره رو از پشت در میشنویم. خواهره از مسائل خودش میگه، این از مسائل خودش میگه و معلومه که هر دو مشکلاتی دارن و اون خواهره هم که پشت در یواشاش متوجه پسره شده و توی دیالوگش که خیلی خوبه بهش میگه ببین باهاش برو. حتى الآن الحكومة يبدو أنها تتردد في إجلاء هذا العدد الكبير لأنه ليس بالسهل إجلاء هؤلاء السكان في منطقة الكهرباء فيها مقطوعة، ليس هناك وقود، الطرق مغلقة، محاصرين الآن. الحل الوحيد أمام الحكومة على ما يبدو هو إغلاق المنطقة، وأمرت جميع السكان از سال گذشته که در واقع نخستین چهارشنبه سوری بود که بعد از اون اعتراضات بعد از انتخابات بود، برای اولین بار رهبر ایران مسئله غیر شرعی بودن چهارشنبه سوری رو مطرح کرد و گفت که چهارشنبه سوری هیچ مبنای شرعی نداره. بنابراین از سال گذشته عملاً سلاماتون مرسی. تنهایی خاله داره هست؟ طاهره نه رفته بیرون. پناه با طاهره رفته عیدی مادر بزرگش شده. میدونی کی میاد؟ نمیدونم فکر کنم آخر شب میاد. من یه خواهشی میشه فقط نگی اینو نگه دارم. خواهش یعنی هیچ ببین اسمی که نگه داره. یه من قرار با شهرزاد برم چهارشنبه سوریه واقعا قول خب ببر طبقه 8 رو ببر طبقه 8 رو. اونجا شهرزاد گربهشو گذاشته اگه میشه یه من قول میدم زود برگردم. نمیدونم با این چیکار کنم. کی برمیگردی؟ یه ساعت دیگه من خونم. بیا تو ببینم. نه واقعا زود برگردم. خب بیا. یکی من برمیگردم واقعا. باش خداحافظ. بیا اینجا. شما هم در آخرین شیما بیا ببینم. بیا شیما بردار ببر. این ایگی میترسه پارس میکنه. بیا ببخشید من نمیتونم. ببر طبقه 6 رو. خداحافظ. الو سلام. مرسی. چه خبر؟ من هیچی خونه نشستم. رفته به عیدی مامان اینا رو بده.
شما که بیرون در نیومدید نه میخواد بیام دنبالتون؟ نه من نمیتونم بیام. چون بچه هم گفتن که زنگ بزن دعوتتون کنیم اگه میخواد بیان. نه مرسی، منتظر تایر اینا هم، بذار اونا بیام ببینم چی کار میکنم. بیرون عجیب غریب ترافیکه، بعدن جمعیت مستدن، یه سری هم مستدن مسلح. کجا؟ بعدن که اصلا خیلی فضا عجیب غریبه. من احساس کنم اینا رو دارن کمک میکنن که مردم آتش‌ها رو روشن کنن. کجایی مگه؟ تو خیابونم، من دفتر اومدم از تو خیابونم، ولی شما نگران نباشید، میخواد من میرم دنبال تایر اینا، خونه عزیز اینا برم بیارمشون اگه. نه گفتم که بذار خیابونا خلوت بشه بعدن بیان. آقا من با تو تماس میگیرم. چی شد؟ چی شده مگه؟ الو نور بیرون میره، اونا رو میبینی اصلا؟ الو بذار صدای تلویزیون کم کنم. الو الو آقا تماس گرفتیم، نگران نباشید، به دوربین عکاسی گیر دادن، داشت دوربینمو نگاه میکرد. نگران نباشید، من رد کردم ایسپازسی رو. آخه کی گرفته بودتت؟ لیست گذاشتن جلوی ماشینا رو میگیرن و هر ماشین که دوست داره میگم بزن بغل گشته. حالا شانس ما دوربین عکاسی رو تو از صندلی بغل بود، بعد بزن بغل، یه دارم بغل گفت دوربین برای چی همراته؟ گفتم از کار دفتر بودم و کارم و اینا، دیگه دوربینمو نگاه کرد و چک کرد و گفتش که برو. ببین مواظب باش دیگه. باش. چشم آقا چشم. آقا اگه میگم خیلی نگرانید بخواید من برم دنبال تایر اینا بیارمش که شهر. تو خیلی ترافیک عجیب غریبه هستن، خیلی هم یگامیزی و معمول من دارم تو خیابونا میبینم. ببین تو نمیخواد کاری کنی، تو خودت مواظب خودت باش، دردسر ایجاد نکن. ببین دردسر ایجاد نکن. برو. باش. خدا حافظ. چیکار میکنی؟ هیچ، دارم از بیکاری فیلم میگیرم. اونو که نمیشه ساخت، حداقل ببینم با موبایل میتونم بکاری کنم. میگن سلمونیا که بیکار میشن سر هم دیگر میتراشن، همینه دیگه. خب خوبه تو هم بگیر اتفاقا. خب به چه درد؟ کیفیتش خیلی بده. یه مهم اینه که به نظر من ثبت بشه جعفر. تو از روز اولی که اون اتفاقات افتاد و اومدی، اگه از همون روز اول حتی همین آیفون تو روشن کرده بودی، قطعا یه لحظاتی رو ثبت کرده بودی.
حالا اینکه بعداً بخواد فیلم بشه نشه، حتی همین کاری که امروز کردیم نمیدونم اگه نیتت فیلمه که منم بعید میدونم، ولی اگه نیتت اینه که این روزا ثبت شده باشه درست. خودم نمیدونم چی کار میکردیم. فکر میکردم که خب چون هر آن امکان داره حکم بیاد و بعدم این 2-3 ماه که خونه نشسته بودم واقعا این بود که خسته شدم. گفتم بیکاری یه کاری بکنم. طبیعی هم هست. قطع نکن جعفر. چرا؟ بگیر. چی رو بگیرم؟ چیزی نه دیگه. 2 تا تصویر از من داشته باشه، ما هم گرفتن یه تصویری وجود داشته باشه آخرین لحظه. چی نمیده؟ بیرون از تو هیچی نمیده. چیه فقط خودمون. اما اینا هم که من گرفتم اصلا روش حساب نکن، چون منم نه فیلم بردارم. بازم بابا تو یه چیزی میدونی من اصلا از کارهای فنی واقعا هیچی حالیم نیست. حالا واقعا میخوای ادامه بدیم چیکار کنیم؟ من نمیدونم. تو نمیتونی بمونی یعنی امشب ببینیم ادامهش چی میشه؟ تا صبح من تو این رو هم نشستیم کاری هم نمیتونم بکنم. من فکر کنم برم چون نگران یسنا هم هستم. اینم با کلی مهمات میخواست بره چهارشنبه سوری. آره من دیر وقت هم هست میرم. میتونیم قرار بزنیم فردا. من فقط بزنم دوربین اونجوری که روشن ازت گرفتم روشنم به تحقیق بقیه شما این چیزی بگیرم آخه؟ نه ببین باور کن مهم اینه که دوربینا روشن باشه. همش روشن بودن این دوربینا مهمه. بس میزونش کنم. با چی میزون میزون؟ با فندک؟ سفاری نداریم با فندک. این قوطی سیگار تو بگم. آها این در میاد. بذار حالا من رفتم اصلا بشیم با این دوربین حرف بزنم. همینی که بتونیم بریم بشینیم دوباره اینو ببینیم الکی یه چند تا با هم دیگه بزنیم ببینیم چی میشه. نه درسته به نظرم اون ثبتشه. خب پس واقعا داری میری؟ من اگه اجازه بدی میرم. خب پس با دم در بعد رقت کنم شما رو. خیلی سلام برسون خانومت. ببخش دیگه این شب عیدی بگو یه مخش آدم بیکار داشتن از هم دیگه فیلم میگرفتن. نه آهان اینو دیگه رخشان یه دفعه گفتیم بیکاریم چیکار کنیم؟ گفت بیایم یه آشپزخونه سیار بزنیم. یعنی چی آشپزخونه؟ گفتش که چی یه ون میگیریم آشپزخونه سیار تو خیابون بنویسیم آشپزخونه سیار هنرمندان سینما. بعد قرار شد هر کی یه کاری بکنه، هر کی یه غذایی بپزه. به من گفتن تو غذا چی میپزی؟ گفتم من که آشپزی بلد نیستم. بعد فکر کردم گفتم اما مادرم کوفته‌های خیلی خوبی میپزه. گفت خب تو منو می‌نویسیم کوفته مادر جعفر. چیز می‌کنه. سلام. شما؟ حسن برادری نسرین زنی اکبر آقا سرایدار پانی. خب آماده آشغالا رو الان. آها آشغالا رو الان. من میام دیگه. باش. خب بیا اینا واسه این برد توی آشپزخونه زیر سینگه. خب نه کفش در نیار برو کفش در نیار؟ میری؟ آره تماس چیز کنیم دیگه. ها باش. آقا بذار آشغالا رو مردم شما باشه من میرم. خب ببین الان ما چیکار کنیم؟ به نظرم چه ساعتی؟ تلفن میکنی یعنی تماس از تو یا صبح زود دفترم تو بیدار شدی زنگ بزنم. خب میشونیم ببینیم. خب بله اون زیر سینک با سینک اونها اونجا آره. همینه؟ آره. بالکنی جایی؟ نه نداریم. خب اسپانی آره اسپانی. اون 2 تا تعطیلی میخوره سریع باید بره مسافرت. والا باش اشکال نداره برو آقا من برم بس شما بیاییم روش خود ازت آقا بذار خواهدم در میارم درش بسته قربونت فقط بیزم من بزنیم بیاد نو دستتون در نکنم
آقا اینا آشغاله؟ نه بابا نه اونو گذاشتیم نه بخواد ببره اون مال ضبطه این برداری نه آره ما یه پیرهنی دور بزنیم نه بابا تو خب به جای چیز اومدی؟ من آره اگه خدا بخواد نسرین خواهرم داره وضع هم میکنه رفتن اصفهان آره با اجازتون اما اینا عاشقی هم به چشم اصفهانی بشه نمیدونن حالا تو خب خودت اینجا چیکار میکنی؟ خودت هم این کار جای دیگه این کارو میکنی؟ نه من اومدم جای فراغای چند روزی و نه میگم شغلت چیه؟ شغل خودت چیه؟ والا ما همه کاری میکنیم ولی درس هم میخونیم باشه کجا؟ من دانشگاه هنر دانشجویی؟ با اجازه باریکلا قربون دارم چه رشته‌ای؟ من پژوهشی هنر میخونم پژوهشی پژوهش هنر یعنی فوق لیسانس داری میخونی؟ با اجازه باریکلا خب الان اینجوریه اون نمیاد ولی اینه واسه کاره چون شب اومدم اینا رو بردارم میخوام کسی مسیف نشه خب میاد بالا ایشون آشنا بودن چرا؟ من همه آقایی نیستن که تو کلا قرمزی پسر خاله بازی نه بابا خیلی شبیهشونه نه ایشون کاره نه مستندسازه این میر تماس به کار مستند میکنه مستندسازه یکی دو تا آره کار خیلی خوبی هم داره اومده بود داشتیم با هم یه گپ میزدیم نه تست نمیزدیم خب شما مزاحمتون نباشم من فکر کنم فیلمتون گفتم خدا وکیلی زمونن آقای پناهی خب اونجاست شما اومدین با این داریم فیلمی خب با چی بگیرم؟ حرفه‌ای اینو قبول نداری؟ والا این تو جیبی من هم هست اینا الان همه اینا میتونم فیلم بسازم من نمیدونم شما شاید حتما شما میتونید با این فیلم بسازم خب بس بذار بیارم بذار اون یکی رو بیارم اون یکی رو بذار بیارم بس بله بس سلام وایستا خب باید چی کار کنیم؟ یا خورا برده اونم برده من باید میام بیا باید بذار من برم خب بذاری من ببرم بوجه همینه نه اب ندارم ما رو بازیگر کردین فقط از بازیگرها که مای آبرو ریزی نه بابا چه ببخشید خب ببین من تو رو قبلا اینجا ندیده بودم اصلا چرا من خیلی میام اینجا خب تقریبا نزدیک 20 دفعه 25 دفعه اومدم اینجا دست کم من یه کار و زندگی نداری اینجا ببخشید من چرا کار و زندگی دارم اینم یه بخشی از کار و زندگی منه دیگه نسرین دستم برای بابت این پولی چیزی میگیری؟ نه کمک به اکبر و نسرین هم خیلی و خرج تحصیل تو چطوری در میاری؟ کار میکنم چه کار میکنی؟ 1000 تا کار چی؟ آشغال بمونه تو ساختمون میگیره 1000 تا کار نمیدونم پخشی، تراکت، کارتوری سندگی بافندگی 7 بریم 6 کارتوری سندگی بافندگی کارتو پیک موتوری تو تاکسی تلفنی کارت طراح تبلیغات بودم تا حالا کارتوری سندگی بافندگی میدونی یعنی چی آرپنوه؟ کارتوری سندگی بافندگی یعنی اینکه ریدو بذاری سری کار یعنی گوشتو بذاری سری کار از بس سر صدا داره نتونستم بعدی 6 خب بعد اون رشته که تحصیل کردی چرا زیده میکنی؟ حالا بردار بیا ندارم نه این آشغال اونم کار میکنم تو اون رشته خب ولی بستگی داره دیگه اصلا یه موقع کار هست یه موقع تبلیغات میخوان یه موقع نمیخوان یعنی یه جوری نیست که بگی مثلا آقا من صبح رفتم سری کار تا الان اصلا هیچیش معلوم نیست اصلا امشب نمیدونم چرا هیچکی آشغال نداره 5 بریم 4 واقعا یه سفر رفتیم ما سفری با بوی بد واقعا اون چیزم بود
قضیه هم که ریختن اینا. من اینجا بودم به خدا. اصلا کجا بودی؟ من آخه میام اینجا همون نداریم دیگه، خوابگاه داریم، همونش یا آبش سرده یا گرمه. میریم همون، میام اینجا پیش نسرین همون کارم. بعد اون شب آمده بودم اینجا همون، بعد یه دفعه دیدم در رو زدن و بعد من به جایی که بر رفتم دمیدم. خب در بزن شاید تو آشغال اینا اگه آشغال داشته باشن میذارن دمی در، نداشته باشن هم نمیذارن دمی در. یعنی در اصطلاح معمول اینا چون چهارشنبه سوئیس رفتن بیرون. بذاریم من میبینم الان وای طبقه دویا اینا 200 تا پاکت الان مال پیتزا. من خودم به یک موتوری که کار میکردم 10 دقیقه باور اینا پیتزا میبردم. اینا چجوری اینا پیتزا میخورن؟ بذاریم من یه ثانیه. اینا هم اونها که نمیذارن نمیدن هم آشغال دارن. در ببند. جایی نه من تقریبا تا 4 صبح اینجا میشه من تاش کنم 2 ساعت بذارم پیشتون یا قرآن بی خیالشین تو رو خدا قرآن بی خیالشین اون دفعه یه هفته میدونی چه نگاش کن همین الان نگاش کن کاری نداره نه بذارین خودی اکبر بیاد بدین دستی آخه هیچکی نیست بدین دست نیست الان بدین دست آقای پناهی. آقای پناهی پیشش بود میکی 5 دقیقه اونجا بود زنگ گفتش که دوباره بیا ببرش وای نمیسته. ببینید الان من باید برم آخه اصلا یعنی هیچ کاری نداره. قرآن اگه راه داشت من یا من میمیرم صبح یا میکی خدا نکرده میکی که نمیمیره دیگه برمیگردم. حالا آشقا بیارینش لابی پس نگهش میداری؟ نه حالا بیارینش لابی باش پس بایستی بیارینش لابی من دو لابی نه آشقا دو لابی پس داره چرا گفتی من آوردود من نگرد گردنی شما تنها امشب یه همدم پیدا میکنی. رفته برای من برشید خودت بیا یه کاری بکنیم کنسر بدون اون دفعه من رفتیم تو دستی منو بریم نه اندازه تو اینا چشم من بردارم اون دسته باشه یه سگ داره. خب گفتی که اومده بودن اینجا تو بودی نه؟ آره من اینجا بودم در زدن من به جای اکبر رفتم در رو با کردم رسیدم اونجا ببخشید من رسیدم اونجا دم اونجا حالا چون بزن من برای میگم من رسیدم اونجا شب ببخشید من ساعت فکر کنم 8 تا 9 10 بود دقیقا یادم نیست فقط یادمه که تازه از همون اومده بودم هنوز سر اینا خیس بود من دیدم در میزنن رفتم دمی در فقط ببخشید حواسم جمع این قضیه میشه داستان داریم آخه ما. خب حالا بیرش کن یکی دوتا طبقه هم که نیستیم من در رو درست کی تموم میشه؟ با اجازه ترمی 2 هم ما میتونیم شما بفهمم بیدیم که کسی برو من باید بیام برو باشه اصلا باشه. خب درست تموم شد میخوایی چی کار کنید؟ در نکنید من درستم تمام کنید 1000 تا کار و بدبختی دارم
نه اولین کارم چیه؟ اولین کارم اینه که میگردم یه جایی رو پیدا میکنم که یه آرامش باشه یه ما برم توی طبیعت از موتور و دوک و ترافیک و بدبختی و آشغال و میکی و همه اینا رو راحت میشم. ولی میدونین چیه؟ بدترینش چیه؟ بدترینش اینه که بگم یاد کنم هیچ کار بدبخت